سارا جان بیا داخل. چرا بیرون وایسادی؟ همونجا وایستا. پاتو داخل نذار. همونجا بمون. مادر جون من اومدم ازتون معذرت بخوام. واقعا؟ پس تو قبول میکنی که تو در امانت آرمان خیانت کردی و خیانتکار هستی؟ شما چی داریم میگین مامان؟ تو ساکت باش. بگو درست میگم نه؟ مامان شما چتون شدی؟ چرا خودتون و تارا رو اذیت میکنین؟ خاله فرهان راست میگه. همین الان از بیمارستان مرخص شدید. اگه دوباره حالتون بد بشه چی؟ هی دخترم، اونی که تقدیرش بد باشه حالش هیچ وقت خوب نمیشه. دیگه خدا بهمون کمک کنه. زرین قرآنو بیار. شهادت اینا میده. مامان چه نیازی قرآنو بیاریم وسط؟ بلش کنید آبجی، شما هم صبور باشین. در ضمن منم به جون خود کاظم قسم میخورم تا وقتی شما اونو نبخشید منم باهاش یک کلمه حرف نمیزنم. نخیر نصرت، باید این تصمیم گرفته بشه. صورت سالی آرمان از جلوی چشمم کنار نمیره. باید مطمئن بشم. باید بفهمم. زرین قرآنو بیار. مادر جون من هیچ تقصیری ندارم. هیچ گناهی رو مرتکب نشدم. نه اینطوری نه. تو باید دست روی قرآن بذاری یا قسم بخوری. زرین تو نمیشنوی چی میگم؟ برو قرآن بیار. مامان شما کار خوبی نمی کنین. فرهان تو ساکت باش. قرآنو ببر جلوی اون. حالا روی این قرآن دست بذار و قسم بخور که تو امروز پاک دامن هستی، همون قدری که وقتی آرمان پسرم زنده بود. ببین تارا، اگه قسم دروغ بخوای بخوری مجازات خیلی سنگینی داره. قسم میخورم که من کاملا بیگناهم. من هیچ خطایی رو مرتکب نشدم. जान है रब रब कर दी रब्बा मेरे हाल दा महरम तू इश्क दा जहर चखा दे तू जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जागे मेरी जब मांगू तब भर दे झोली रहमत देखूं तेरी मैं कोई छू लूं इश्क किनारा किस्मत जागे मेरी الان راحت شدین مادر؟
اگر جای تارا دختر خودتون می بود ببینم با اونم همچین کاری میکردین؟ من پسر جوونم رو از دست دادم. اونم شوهر جوونش رو از دست دادی. فکر کنید الان روح آرمان چقدر از هممون ناراحت شده. یه ذره فکر کنید. به نظرم هرچی درست بود همون انجام دادم. و به خاطر مثلا درست بودنتون اشتباهی که در حق تارا کردین اونو اصلا درک نمی کنید، نه؟ خب مگه چی گفته؟ حرف بعدی که بهش نزدی پسر. آبجین فقط ازش خواست واقعیت رو بگه. ای بابا شما چرا الکی دارید بحث میکنید؟ فرهان شما برید و اون داروهایی که باید بخرید و بخرید. زرین دخترم برو برای آبجیم سوپ درست کن. باید داروهاشو سر وقت بخوره. به چی فکر میکنید آبجیم؟ نصرت دارم فکر میکنم. اگه تارا مقصر بود هیچ وقت دست روی قرآن نمیذاشت. ولش کنید آبجی. مردم برای نجات خودشون حتی قسم دروغم میتونن بخورن. ببینید همه چی درست میشه آبجی. گریه نکنید. همین جوریش هم حال خوبی ندارید. فرهان شما اینقدر زود برگشتین؟ آره راستش یکم ناخوش احوال بودم، واسه همین زود اومدم. پس برید و استراحت کنید. آره. این صدای گریه داره از اتاق تارا میاد؟ آره منم دارم میشنوم. تو رفتی ببینی مشکلش چیه؟ نه خیر. منم همین انتظار ازت داشتم. شما کجا داری میری؟ میرم ببینم چه شده. من میرم ببینم. آره میبینم که چقدر دلت خواسته بری. زرین برو دنبالش دیگه. برو ببین چی میگن. چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ تارا از من میترسی؟ شما لطفاً از اینجا برید. اول تو به من بگو چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ من نمیخوام به سوالاتتون جواب بدن. محض رضای خود از اینجا برید. کسی به چیزی گفته؟ شما از اینجا نمیرید مگه نه؟ پس من خودم. به من گوش بده تا وقتی نگی چت شده من از اینجا نمیرم. من میپرسم. دختره بی حیا چند نفر دنبال خودت میگشتی؟ میبینین آبجی؟ فرهان در حق دخترم بی‌انصافی میکنه. بی‌انصافی من میکنم یا زرین در حق تارا؟ چرا به هیچ سیلی زد؟ میبینین خاله؟ اون آدمی که شب و روز همیشه مواظبش بودم اون اولی سیلی رو بهم زد. تعجب میکنم. به جای اینکه اشتباه تو قبول کنی برعکس داری منو مقصر جلوه میدی؟ مقصر نمیکنم اما این واقعیته. شما به خاطر اون زن بهم سیلی زدین. اون اینقدر براتون عزیزه؟ موضوع اخلاقیات زرین. تو هر وقت اشتباه کنی هم مانعت میشم هم دعوت میکنم. من کتکم میزنی. میبینین آبجی؟ تو خونه شما با دختر من چه رفتاری میشه؟
همه چی رو دارم میبینم. چرا حرفی نمیزنین؟ من دیگه اینجا نمیمونم. من دیگه نمیتونم تغییر شدنم رو تحمل کنم. دختر تو دیوونه شدی؟ دیوونه که این مردا شدن و دنبال اون زنه هستن. خفه شو زرین، داری زیاده روی میکنی. خودتون مواظب خانواده‌تون باشی. من دیگه اینجا نمیمونم. چرا مثل دیوونه ها داری حرف میزنی؟ مامان، من با نمایش هر روز اینجا دارم دیوونه میشم. تو هیچ جا نمیری. نه خیلی خاله، من دیگه نمیتونم تحمل کنم. دیگه نمیخوام اینجا بمونم. بهت گفتم دیگه، تو هیچ جا نمیری. اگه کسی از این خونه میره، اون تاراست. شما چی داری میگین مامان؟ بهترین تصمیم برای این خونه همینه. اما مامان اون بیچاره کجا میخواد بری؟ من اونو از خونه بیرون نمیندازم. اون همینجا میمونه، توی اتاق پشتی توی حیاط، تا وقتی عدتش تموم بشه. توی اتاق پشتی؟ سالهاست اون اتاق بسته است. چطوری اونجا بمونی؟ کافیه دیگه فرهان. این چشای پیرم دیگه تحمل دیدن اعمال شیطانی تو این خونه رو نداره. تا چند وقت از جلوی چشم هممون دور بمونه، این برای هممون خیلی بهتره. شما نمیفهمید مادر که دارین چقدر در حق زن مرحوم پسرتون ظلم میکنین. ظلم؟ اگه میخواستم ظلم کنم، پس همین الان اونو از این خونه بیرون مینداختم. درست همونطوری که از قلبم بیرون انداختم. اما مادر لطفاً یه ذره. لطفاً فرهان، همین که گفتم، همتون از اینجا بریم. به به، ماشاءالله آشوب به پا کرده و خودش خوابیده. چی شده خاله؟ این همه بلا سر فرهان آوردی، هنوزم چیزی باقی مونده که انجام ندی؟ زن داداش، من شرمنده تونم. من شرمنده بودن تو نمیخوام. من ازت انتقاممو میخوام. حتما انتقام میگیرم. این رفتارهای تو رو خیلی دیگه تحمل کردم. این یعنی چی؟ من بهت میگم بریم. زن داداش برو بیرون. برو. شما دارین چی کار میکنین؟ هر روز به خاطر تو یه نمایش و آشوب تو این خونه داریم. از خونم برو بیرون. تو این خونه جایی نداری. زن داداش، اما من از اینجا کجا؟ نیاز نیست مظلوم بازی در بیاری. با این کارایی که تو کردی از زرین ممنون باش، چون دلش برات میسوزه، وگرنه الان تو بازداشتگاه بودی. من هیچ جا نمیرم. من از این خونه برو بیرون. گفتم برو بیرون. خدایا شکرت. خدایا شکرت که این یه خواب بود. شنیدم خیلی دلتنگم شدی. واسه همین فوراً اومدم. چرت و پرت نگو. من فقط واسه این صدت زدم که تو بیای و بیگناهیمو به همه ثابت کنی. مردم راست میگن. این دخترای خوشگل مغزشون کلن خالیه. منظورت چیه؟ منظورم اینه که من چرا واسه بیگناهی شهادت بدم؟ چون تو خودت خوب میدونی که اون شب من توی خونه صدات نکردم. تو با اجازه خودت اومدی تو و من. وای الهی بمیرم که آش نخورده و دهن سوخته شدی. ببین، من به اندازه کافی مشکل دارم. از چشم همه خانواده هم افتادم. لطفاً به من کمک کن. همینو میخوام بهت بفهمونم که واسه سر پا شدن به حمایت و آغوش من نیاز داری. ببین کاظم، من بهت التماس میکنم، لطفاً بیگناهی منو ثابت کن. من هیچ خطایی مرتکب نشدم. لطفاً بهت التماس میکنم. ای وای، تو داری چی کار میکنی؟ فاصله رو نگه دار. این کارو نکن، من ناراحت میشم.
باشه یه معامله میکنیم. تو به حرف من گوش کن، منم جلوی همه بیگناهی تو اثبات میکنم. چی؟ منظور چی؟ تو اونقدرم بچه نیستی که منظورمو نفهمیده باشی. خدا تو شکر کن که چای سر بود. اگه دفعه بعد این حرف تو تکرار کنی یه چای داغو روی اون صورت نحست میپاشم حالیت میشه. فهمیدی؟ برای داغ کردن مغزم این چای سرد کافی بود. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा